شما میاد اینا رو میبینید، قضاوت میکنید، پیش خودتون میگید که نگاش کن مثل خر داره غذا میخوره، بشکه شده داره میترکه. خب توی این ویدیو قرار ببینیم که برای هر تیپ بدنی چه تمریناتی وجود داره و هر کس با توجه به تیپ بدنی خودش باید چه تمریناتی رو انجام بده. قبل از اینکه این رو بررسی کنیم اول بریم ببینیم که چند تا تیپ بدنی وجود داره. ممکنه بعضیا ندونن، شاید شما بدونید ولی ممکنه بعضیا ندونن. ما سه گروه تیپ بدنی داریم: تیپ بدنی اکتومورف، مزومورف و اندومورف. افرادی که اکتومورف هستن معمولا استخوان‌بندی ریز دارن، استخوان‌بندی ظریفی دارن، مثلا مچشون کوچیک هستش. معمولا مثلا شما انگشت وسط و انگشت شستتون رو بخواید اینجوری بگیرید مچتون رو، انگشت شستتون به انگشت وسطتون بر میخوره. ساعدتون کوچیک هستش. معمولا اسکلتتون باریک و ظریف هستش. این دسته از افراد اکتومورف حساب میشن. و اما تیپ بدنی مزومورف چه شکلی هستش؟ افرادی که تیپ بدنیشون مزومورف هستش معمولا چارشونه هستن، استخوان‌بندی درشتری دارن و حالت وی مانند هستش بدنشون معمولا. و این افراد موفقی هستن توی بدنسازی، توی مسابقات میتونن خیلی موفق تر باشن نسبت به دو گروه دیگه. راحت تر میتونن عضله سازی کنن، عضله بسازن نسبت به دو گروه دیگه. و اینا میشه گفت که افراد خوششانسی هستن، افرادی که توی این گروه قرار دارن. دسته سوم افراد اندومورف هستن، با تیپ بدنی اندومورف هستن. اینا معمولا شکل بدنیشون حالت گرد هستش، حالا مثل توپ گرد نه، ولی منظور به اینه که اسکلت بدنیشون گرد هستش. راحت چربی اضافه میکنن و این افراد معمولا مثلا توی مسابقات پاورلیفتینگ موفق هستن، مسابقاتی که قدرتی هستش میتونن موفق باشن توی اینجور مسابقات. حالا یه نکته اینجا وجود داره: اگه مثلا من بگم که من اکتومورف هستم، دلیل بر این نیستش که 100% من اکتومورف هستم. ممکنه یه درصدی مزومورف باشم، یه درصدی مثلا اندومورف باشم. یعنی همیشه اینطور نیستش که ما بگیم که من مثلا 100% اکتومورف هستم یا مثلا فلانی 100% مزومورف هستش. برای مثال مثلا من یه تستی هستش توی اینترنت، میتونید برید انجام بدید. حالا 100% درست نیستش، جواب نهاییش درست نیستش 100%، ولی میتونید این تست رو انجام بدید. من مثلا این تست رو انجام دادم. این تست طوریه که چند تا سوال ازتون میپرسه، مثلا اسکلت بدنیتون چه شکلیه، نمیدونم سرشونه هاتون با باسنتون آیا توازن دارن، بازتر سرشونه هاتون، باریکتره نسبت به باسنتون. بعد مثلا انگشت، همونطور که بهتون گفتم، انگشت وسطتون با انگشت شستتون مثلا برخورد میکنه اگه مچ دستتون رو بخواید بگیرید. از این دسته سوالات ازتون میپرسه، نزدیک مثلا 8 تا 10 تا سوال. بعد در نهایت بهتون میگه که مثلا شما چه تیپ بدنی هستید. من مثلا این تست رو انجام دادم، به من گفتش که 63% مزومورف هستم، 37% اکتومورف هستم. حالا این 100% درست نیستش. من احساس میکنم که بیشتر هستش درصد اکتومورفیم. یه چیزی باید حدود مثلا 40-45% اکتومورف باشم و مثلا یه چیزی بین 55 تا 60% مثلا مزومورف باشم. میگم این تستات 100% نیستش، جوابش درست نیستش 100%.
ولی یه ایده‌ای بهتون میده که مثلا چه تیپی هستید. حالا چرا مثلا من فکر میکنم که 40-45% اکتومورف هستم، 55 تا 60% مزومورف هستم؟ برای اینکه مثلا من استایل بدنم به حالت باریک و یک دست نیستش، خیلی هم وی شکل مثلا خیلی بازم نیستش، یه مقدار وی شکل هستش بدنم. بعد مثلا یه سری خصوصیات اکتومورف رو دارم، یه سری خصوصیات مزومورف رو دارم. پس افراد همیشه دلیل نیستش که توی یک گروه قرار بگیرن. ممکنه یه درصدی از هر کدوم از این سه تا گروه ها رو خصوصیاتشون رو داشته باشن توی بدنشون. حالا یه عده‌ای هستن اصلا میگن ما باور نداریم به این سه تا تیپ بدنی، این سه تا تیپ بدنی وجود نداره اصلا. ولی من بهتون نشون میدم که این واقعیت داره. برای مثال این افرادی که اندومورف هستن، توی گروه اندومورف قرار میگیرن، چاق هستن، یه برنامه تلویزیونی وجود داره اسمش هست My 600 Pound Life که معادل فارسیش میشه که زندگی 300 کیلویی من. 600 پوند میشه تقریبا 300 کیلو. حالا بعضی از اینا هستن مثلا 400 کیلو، 400 خورده کیلو هم هستن وزنشون. بعد یه دکتر ایرانی هستش، اسم دکتره هستش دکتر نوزردان. این میاد این افراد چاق میرن پیشش، بعد این براشون رژیم غذایی مینویسه، اینا باید برن یه مدت رعایت کنن این رژیم غذایی تا وزنشون تا یه حدی بیاد پایین. بعد این دکتره چی میکنه؟ میاد وقتی که اونا وزنشون یه مقدار اومد پایین، این میاد عمل جراحی براشون انجام میده، یه درصدی از چربیای بدنشون رو بر میداره. بعد شما میاد اینا رو میبینید، قضاوت میکنید، پیش خودتون میگید که نگاش کن مثل خر داره غذا میخوره، بشکه شده داره میتره که اصلا براش مهم نیستش بدنش چی داره بر سر بدن خودش میاره. در صورتی که خیلی از اینا ممکنه رژیم غذایی سالم نداشته باشن، ولی این تیپ بدنیشونه که اینا رو به اونجا رسونده. مثلا الان اگه من بخوام رژیم غذایی اونا رو کپی بکنم، بدن من به من اجازه نمیده که من به اون حد برسم. بدن من اجازه نمیده که تا اون حد چاق بشم. من مثلا 1 سال پیش داشتم مثل خر غذا میخوردم، میخواستم هر چقدر که میتونم وزنم رو بیارم بالا. مثلا روزی 5 وعده 6 وعده غذا میخوردم. همین الان هم دارم 5 وعده 6 وعده غذا میخورم، ولی مدل غذاهام فرق میکرد. توی هر وعده مثلا برنج داشتم، کلی برنج بود، کلی کربوهیدرات، سیب زمینی، ماکارونی، پاستا، این چیزا بودش. بعد یعنی به حدی بعضی وقتا میرسیدم که دیگه اصلا نمیتونستم، حالت تهوع بهم دست میداد انقدر که غذا میخوردم. با اون رژیم غذایی من رسیدم به 70 کیلو، 71 اینا. میتونستم بالاترم برم تا یه مثلا 75 کیلو یا ماکسیموم 80 هم شاید میتونستم برسم، ولی بیشتر از اون دیگه بدن من به من همچین اجازه نمیداد که بالاتر از اون برم. اگه مثلا بیشتر میخوردم، بیشتر و بیشترش میکردم غذاهامو، آخر بدن من کاری میکرد که برم بالا بیارم، غذاها رو بالا بیارم. ولی این دسته از افراد، مثلا افرادی که اندومورف هستن، اگه همون غذاها رو بخورن، طرف مثلا میشینه میخوره، تموم میشه، بعد میگه که همین بود، بقیهش چی شد؟ بیار ادامهشو بیار. میشینه میخوره و میخوره و میخوره. بدنش این رو استوب نمیکنه، جلوش رو نمیگیره. میدونید تفاوت اینجاست. بدن منم البته یه درصد خیلی کوچیکی، شاید مثلا 5%، 10% شاید اندومورف هم باشم من، چون بعضی وقتا میبینم 1 هفته 2 هفته رعایت نمی کنم رژیممو، سریع مثلا شکم میزنم. الان مثلا 2 هفته از کریسمس تا الان، تو این 2 هفته زیاد رعایت نکردم رژیم خودم رو
و همش مثل خر خوردم، هر چی دم دستم اومد خوردم، نتونستم خودم رو کنترل کنم. بعد الان دیگه کلا سیکس پک ها رفت به فنا رفت، الان شکم زدم. 1% اندومورف هم هستم من. و اما چطور باید تمرین بکنیم؟ حالا همه این چیزایی که بهتون گفتم دیگه الان میدونید که هر تیپ بدنی چه خصوصیاتی داره، چه تفاوتایی داره. حالا ببینیم که چجوری باید تمرین بکنیم. مدل تمرین برای همه یکیه، هیچ تفاوتی وجود نداره بین تیپ‌های بدنی مختلف. من نمیدونم چه انتظاری داشتید. انتظار داشتید مثلا بیام بهتون بگم که تیپ بدنی مثلا اکتومورف باید اینجوری تمرین بکنه، باید مثلا به جای 12 تکرار باید بیاد مثلا 6 تکرار انجام بده. مزومورف باید بره به جای 12 تکرار 20 تکرار انجام بده. نه اصلا هیچ تفاوتی وجود نداره، همتون باید به یه شکل تمرین بکنید و اون شکل تمرین هم تمرین سخت هستش، سخت‌تر از سری قبل که رفتید باشگاه تمرین باید بکنید. هر سری که میرید باشگاه سخت‌تر از جلسه قبلی باید تمرین بکنید. حالا ممکنه بیاد بگید که آره من اگه بخوام سخت‌تر از جلسات قبلیم بخوام تمرین بکنم تمرین زده میشم، فلان عضلات هم میسوزه. هیچ کدوم از شما به اندازه کافی دارید سخت تمرین نمی کنید. من هم تو ایرانشو دیدم، هم تو ایران دیدم چجوری تمرین میکنن. خودم یکی از اون دسته از افرادی بودم که هیچ وقت سخت تمرین نمیکرد و همیشه فکر میکردم که دارم سخت تمرین میکنم، ولی هیچ وقت به سختی که الان دارم تمرین میکنم نبوده. اینجا هم همینجوری، اینجا هم خیلی اصلا به چیزشونه میان واسه خودشون با گوشیشون برمیرن، نمیدونم لاس میزنن، حرف میزنن. مثلا من میرم باشگاه میبینم طرف اومده، برای مثال من بلند شدم بهتون نشون بدم اینجوری نمیشه. طرف میاد باشگاه مثلا داره جلو بازو کار میکنه، میاد هالتر رو میگیره دستش میزنه. البته هیچ کدوم هم کنترل شده دارن تمرین نمیکنن، همشون هم این مدلی. بعد تمرینش، بعد حرکتش که تموم میشه هالتر رو میذاره، گوشیشو برمیداره یا میره با رفیقش مثلا حرف میزنه یا با گوشیش برمیره. اصلا یعنی تو هیچ فشاری نمیبینی، تو هیچ فشاری نمیبینی توی صورت طرف، نمیبینی که آقا این داره سخت تمرین میکنه. کسی که سخت تمرین میکنه توی ظاهرش مشخصه، توی ظاهر صورتش میتونی ببینی که آقا این داره سخت تمرین میکنه. من مثلا میخوام تمرین بکنم، هالتر که میگیرم دستم جلو بازو مثلا دارم حرکت جلو بازو رو دارم انجام میدم، صورتم انقدر کج میشه، انقدر صورتم قرمز میشه که مثلا هر کی ببینه فکر میکنه من دارم منفجر میشم. بعد حرکت که تموم شد هالتر رو گذاشتم پایین، از شدت درد بعضی وقتا میگیرم خودمو، یعنی مچاله میشم، میدونید اینطوریه. من حتی مثلا یه یارویی بود توی باشگاه، من یکی از بچه ها بودش، حالا ایرانی نبودش، باهاش یه سری داشتم صحبت میکردم، اومد گفتش که خدایی دمت گرم حاجی. البته اینجوری نگفتش، من دارم خلاصه ختم کلام رو دارم بهتون میگم. اومد مثلا گفتش که آقا دمت گرم، خداییش من میبینم که نسبت به بقیه افرادی که توی باشگاه هستن تو از همه داری سخت‌تر تمرین میکنی. یعنی میدونی مثلا کسی که سخت تمرین میکنه توی اصلا قیافش، توی ظاهرش مشخصه که داره سخت تمرین میکنه. حالا باز با این حال من همیشه احساس میکنم که ماکسیموم توانم رو نمیذارم. بعضی وقتا احساس میکنم ماکسیموم توانم نیستش، 100% فشار 100% دارم روی بدن خودم نمیارم. و تمام تغییراتی که توی خودم دیدم، اکثر تغییراتی که توی بدنم ایجاد شد از زمانی شروع شد که نحوه تمرینم رو عوض کردم، فشاری که روی خودم آوردم رو بیشتر کردم.
از اون موقع بود که داشتم تغییرات رو کم کم میدیدم توی خودم. پس چی شد؟ مهم نیستش که چه تیپ بدنی هستید، مهم نیستش که کدوم یکی از این 3 گروه تیپ بدنی شما هستش. همتون باید به یک شکل تمرین بکنین و به یک شکل باید رژیم سالم داشته باشید. من چند وقت پیش یه یارویی رو دیدم توی یوتیوب، یه پسره بود داشت در مورد همین موضوع صحبت میکرد. بعد داشتش میگفتش که همچین چیزی وجود نداره، من اصلا بهش اعتقاد ندارم و از خودش عکس گذاشته بود زمانی که لاغر بود، زمانی که چاق بود و زمانی که هیکلش گنده شده بود، عضلانی بود. بعد اومد گفتش که آره من اگه نمیدونم، من اون موقع فکر میکردم اکتومورفم ولی الان نمیدونم هیکلم گنده شد، عضله ساختم، عضله سازی کردم و الان شدم مزومورف، تیپ بدنی خودم رو تغییر دادم. همچی چیزی نیستش. این شخص همون اولش، همون زمانی که داشت فکر میکرد که اکتومورفه، زمانی که لاغر بود، این شخص پتانسیل تیپ بدن مزومورف هم توش وجود داشت ولی نمیدونست، فکر میکرد اکتومورفه. بعد از طریق رژیم غذایی سالم و تمرین درست اومد بدن خودش رو تغییر داد، اون پتانسیل مزومورفی رو اومد فعالش کرد و یه هیکل میزون و خوشگل درست کرد و بعد فکر کرد که نه، آره همچین چیزی وجود نداره، تیپ بدنی اصلا وجود نداره، چون تونسته که تغییر بده، در صورتی که از همون اولش پتانسیل مزومورف، تیپ بدنی مزومورف توی بدنش وجود داشت. پس نتیجه میگیریم که شما باید در درجه اول رژیم غذایی سالم داشته باشید، تمرین درست داشته باشید و بعد از یه مدتی متوجه بشید که آقا مثلا من تیپ بدنیم چی هستش. بعد از اینکه همه اینا رو درست، همه این راه ها رو درست طی کردید، بعدا مشخص میشه که تیپ بدنیتون چیه، ژنتیکتون چیه، آیا ژنتیک خوبی داشتید، اگه مثلا تونستید راحت عضله بسازید، تونستید هیکل خوشگلی بسازید، اون موقع مشخص میشه که آقا ژنتیک خوبی داشتید. یا مثلا تیپ بدنیتون بیشتر به مزومورف میخورده. اگه همه اینا رو درست پیش رفتید، درست طی کردید، تمرین درست داشتید، رژیم غذایی سالم داشتید و باز نتونستید عضله سازی بکنید اون مقدار که دلتون میخواد عضله سازی انجام بدید، اگه این اتفاق نیفتاد دیگه اون از شانس شخمیتون بوده، اون ژنتیک پدر مادرتون بهتون رسیده و اون ژنتیک خوبی نبوده متاسفانه. و من خودم یکی از اون دسته از افرادی هستم که ژنتیک خیلی عالی ندارم، البته ژنتیک هم خیلی بدم نیستش، یه چیزی در حد متوسط رو به بالا، متوسط رو به خوب هستش ژنتیکم و نیاز به زمان داره. بدن همه ما نیاز به زمان داره که خودش رو نشون بده و این چیزی نیستش که شما بتونید توی 6 ماه، توی 1 سال متوجه بشی. همه ما انتظار داریم که بدن ایدئالمون رو توی 1 سال بسازیم، توی 6 ماه بسازیم، در صورتی که این اصلا درست نیستش. بدن سازی یه چیزیه که یه راه زندگی، یه روش زندگیه. شما بدن ایدئالتون رو ممکنه بعد 10 سال بهش برسید، ممکنه اون لیمیت ژنتیکتون، اون حد نهایی ژنتیکتون رو بعد 10 سال به اون حد برسید. پس اگه 6 ماه تمرین کردید، 1 سال تمرین کردید و اون تغییرات دلخواهی که بهشون دارید فکر میکنید تغییرات ایدئال خودتون نرسیدید، دپرس نشید، افسردگی نگیرید. این چیزی نیستش که توی 6 ماه یا 1 سال بهش بتونید برسید. اوکی، مرسی که تا اینجا ویدیو رو دنبال کردید. حتما سابسکرایب کنید اگه تا الان نکردید، چنل رو دنبال کنید. آدرس اینستاگرام و ایمیلم رو این بالا میتونید ببینید. 2 تا از ویدیوهای قبلی رو هم براتون این بغل میذارم، میتونید روشون کلیک کنید و ببینید. تا ویدیوهای بعد.